خوشحالی بعد از گل فوتبالیستا به ابتکارش. اولی جود بلینگام، خیلی خوبه. کیلیان امباپه. بعدی لامین یامال، تاجو میذاره رو سرشون، جدیده. بعدی گومیس، عالیه. این عین زامبیه، ببین تو رو خدا. وای. بعدی پاولو دیبالا، چقدر این خوب بود. نفر بعدی رونالدینیو، وای وای عشق میکردیم ما یعنی. بعدی ارلینگ هالند، این خوشحالیش خیلی خوب بود. بعدی لوئیس سوارز، میدونین که این انگشتاشو که میبوسه هر کدوم یکی از اعضای خانواده‌شه. بعدی کول پالمر، اینم خیلی خوبه. نفر بعدی ویکتور گیوکرش، یکی از خفن‌ترین خوشحالی بعد از گلاس واقعا. بعدی دیماریا، گرت بیل هم اینجوری بود، قلب نشون میداد. بعدی بالوتلی، اون چهره همیشه معترض چرا من. سلطان اریک کانتونا، اصلا غرور رو میبینی تو شادی گل. وای. بعدی آنتوان گریزمن، این شادی گلش خیلی سمیه. بعدی محمد صلاح، و نفر آخر لیونل مسی. آخ